آیا تغییر باور ممکنه؟ اصلا باور چیه؟ امروز میخوایم در مورد تغییر باورها و بررسی کنیم که از نظر روانشناسی واقعیت داره و امکان پذیره یا نه. باورها چه تأثیری روی زندگی و رفتار ما میذارن و در آخر هم بررسی میکنیم باورهای رایجی رو که ممکنه داشته باشیم و باورهایی که شاید خیلی از ماها بدون اینکه بدونیم داریم با خودمون حمل میکنیم. ممکنه این سوال تو ذهنتون بیاد که چرا باید به حرفهای تو گوش کنیم یا اهمیت داره؟ بچه‌ها، من همیشه تو فکرم بود که متفاوت عمل کنم یا یه کاری رو انجام بدم، ولی همیشه ناامید و افسرده و مضطرب بودم، اصلا نمیتونستم کاری کنم. ولی الان شروع میکنم ادامه میدم و وقتی که ناامید و ناراحتم، روزی ناراحتم، یه روز که ناراحتم فرداش بهتر میشم و میتونم دوباره ادامه بدم از وقتی که باورهامو شناختم و سعی کردم جایگزینش کنم و متفاوت باهاش عمل کنم. بچه‌ها، باورها مثل یه جورایی انگار شبیه یه پرده و عینکی هستن که ما داریم از پشت اون زندگی میکنیم و از پشت اون دنیا رو میبینیم و اصلا هم نمیتونیم باور کنیم که این عینک و اینها واقعیت ندارن. وقتی کسی هم بخواد ما رو تغییر بده یا اصلا خلافش حرف بزنه، یه گاردی ما رو میگیره که اون رو به اصطلاح در روانشناسی مکانیزم دفاعی میگن. انگار که پشت اون پرده زندگی کردن برامون راحت تره و اصلا نمیتونیم بیرون بیایم و بیرون رو عوض کردن خیلی برامون سخت میشه تا وقتی که اول خودمون رو نشناسیم، باورهامون رو نشناسیم و عوض نکنیم. بیرون تغییر کردن خیلی سخت‌تر میشه. پس مسیر باورها اینجوره که یه باوری هست، اون باور برداشتی که از یه موقعیتی داشتیم، بعد پشت سر اون یه فکریه، بعدش احساسات و هیجانات مثل خشمگین شدن، بعدش نتیجه میاد، بعد اون نتیجه برمیگردیم میگیم که دیدی گفتم مثلا فلان، که همون دیدی گفتم برمیگرده به اون باوره تا به خودش ثابت کنه که من اینجورم. وقتی باوری فعال میشه برمیگردیم به تجربه های کودکی و تجربه های قدیمی و میگیم دیدی گفتم دوست داشتنی نیستم. وقتی یه بچه‌ای نیاز به توجه دیده شدن داره و اون نیاز بی پاسخ میمونه، هر تجربه های جدید رو از پشت اون عینک میبینه و در واقع با شناختش، مثلا بچه تو بچگی مادرش خیلی کار داره و اصلا نمیتونه بهش توجه کنه، اون این برداشت رو میکنه که آیا اصلا من اهمیت توجه رو دارم و با ارزش هستم و با تکرار این اتفاق اون برداشت از ذهنش و در بزرگسالی هم اونو تحت کنترل میگیره بدون اینکه بدونه. الان با یه اتفاق کوچکترین بی توجهی سری نتیجه میگیره که من مثلا برمیگرده میگه دیدی گفتم من اصلا با ارزش و با اهمیت نیستم و ما با شناختش و با شناخت این که اینها فقط یه تفسیرند و عینکند و نه حقیقت مطلق، در واقع نصف راه رو رفتیم. مثلا وقتی من مثال خودم برمیگردم به زندگیم نگاه میکنم، یه قسمت هایی که خیلی مشکلات بود، اون انرژی منفی که خودتونم فکر کنم درک کنین، اون انرژی منفی رو خیلی میبینم. الان هم در واقع همون مشکل هست، ولی الان مثلا منعطف‌تر شدیم و اون فکره که میدونیم علت این احساسات و مثلا تنش های زیاد چیه و
و در واقع مشکل اینه که نمیتونیم از فکرهای تکراری رها بشیم. هر روز صبحانه مثلا اون پنیره هست ولی نمیتونیم اون پنیر رو جایگزین کنیم. برای همین اول باید اینها رو بشناسیم، شناختشون، بعد به چالش بچشیم که ببینیم آیا آسیب میزنن به ما یا نه، و بعدشون در روانشناسی هم فکر کنم به اینها میگن بازسازی ذهنی و در واقع باورهای منفی رو با چالش کشیدن و شناختشون به مثبت جایگزین کنیم. نمیتونیم کامل پاک کنیم چون یه جورایی با اونها هویتمون شدن و فقط باید جایگزینشون کنیم. اینکه یک بار و یک شبه این تغییر ممکن نیست چون چندین ساله که با این باورها زندگی کردیم و از این به بعد سعی کنیم یواش یواش قدم به قدم شناختشون و هر لحظه که اون رو با فکر رو شناختیم جایگزین یه فکر مثبت کنیم، با شناختشون بدونیم که واقعیت مطلق نیست، میتونیم یواش یواش پله های تغییر رو برداریم. در واقع متوجه میشیم بیشتر این باورها هم از محیط بچگی انگار هستند و روانکاوها هم در واقع همین کمک رو میکنن که ما آگاه میشیم و خودمون به خودمون کمک میکنیم. تصویرسازی هم معجزه نمیکنه ولی خودمون با آگاهی تغییر میتونیم ذهنمون رو جهتش رو تغییر بدیم به مثبت‌ها و میتونه تا حدی کمک کننده باشه. ممکنه بعضیا بگن که اصلا این درست نیست و این کار رو انجام نمیدیم و حتی روانشناسی زرد هست، ولی کسی که هدفش رو میدونه و کارش یه چیزی و اون پیشرفت میکنه، اون در واقع خود به خود تو طول روز ناخودآگاه داره به اون هدفش فکر میکنه و یه تصویری میسازه ذهنشون. ولی ماها مثلا در گیر همون گذشته و منفی ها هستیم، مدام در مورد اونها تصویر میسازیم و فکر میکنیم. بعد پس میتونیم با آگاهی این جهت رو عوض کنیم. پس ذهنمون فعلا اون مثبت‌ها و جدیدها باورها رو نمیتونه قبول کنه و با تکرار مداوم و سمت بودن در واقع یه جایی این ذهن کم میاره و این باورهای جدید وقتی که ثبات بشن و جایگزین بشن بالاخره میتونیم یواش یواش تغییر کنیم. خیلی خوشحالم که تا اینجای ویدیو نگاه کردین. خیلی ممنونم. اگه دوست داشتین میتونین لایک کنین. اگه نظری دارین، نظرتون جور دیگه‌ای، میتونین تو نظرات بنویسین. خوشحال میشم منو سابسکرایب کنین چون از این به بعد ویدیوهای بیشتری در مورد تجربه های خودم و تغییرهایی که واقعا نتیجه میده صحبت میکنم و چیزهای دیگه. خیلی دوستتون دارم. خداحافظ.